السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، الله سبحانه و تعالی نگهبانتون باشه. راستش یک سوال به نهایت و به نهایت بسیار آزار میده، یا اینکه هش پریشان میکنه. بسیاری مردم شکایت میکنن، زنگ میزنن سبحان الله که یعنی پدرم میگه نعوذ بالله به اوله ما میرسه، ما در همین حالت چیکار کنم؟ سبحان الله. یعنی بعضیش میگن 4 فرزند دارم، بعضیش 5 فرزند دارم، بعضیش مثلا که میگیم آیا همین کار تحمد نیسته، پسته نیسته که مثلا که بین پدر مادر شاید که اگه مشکلی پیدا کنه، جنگ جنجال دیگه و دیگه نفهمه، یا گریه میکنه بیچاره به برادر که نه اولم گرفت همشه در تلفن سیون که کرد دیدیم مثلا که یگون چی پسته نیست. بعضی ها زن ها یعنی زنگ میزنه که با کلینم شوهر میرسه، میگه نمیدونم چیکار کنم. والله که همین سوالا به نهایت و به نهایت زیاد شده روز به روز. الله سبحانه و تعالی حفاظت کنه جامعه را. راستش به این سوالا و به این کار و بارا و دیگه بهتر و خوبتر مراجعت با مفتیات و با قاضیات بکنین، خاص به خاطر الله نگهبان هر یک از ما و شما. برای خداوند این مشکل و این مصیبت در خاندان یگان کس نرسانه. برای اونه که سبحان الله از پدر یک انسان به این کار دست بزنه، بگیم از رحمت پدر بگیم بیرون میشه، مرد غضب میکنه، اولش میگیره خونه بیرون میبره، یک دسر قهر غضبش مثال اولش جدا میشه و دیگه مشکلی هم خلاص گپ شیطانی بدبخت کار خچ زیاد میکنه. از همون خاطر الله سبحانه و تعالی همه ما و شما را از این مصیبت، از این مشکلی دور کنه. و چی گفتنی هستم؟ خواستم که خاص به خاطر الله یعنی برادرها توصیه بتم، کدامی که در بگیم مثلا قرغن تپه هسته، این رقم ها روی اکران دوشنبه برای حجامه و همچون برای داروهای پرستاتی دیگه و همچون کسانی که بلیت میخواهند، بلیت های ارزون با نرخ دسترس به تمام شهرهای یعنی روسیه و همچون تاجیکستان، ازبکستان، قرغیزستان، هر کجایی که سفر دارین اینجا بلیت انصاف یعنی بلیت های ارزون میفروشه به نرخ انصاف قطعی، با انصاف قطعی یعنی میتونین که انشالله مراجعت کنین، بگین که اینا مقدار صلاح برای شما انشالله که تخفیف میکنن. و همچنین مترو لوبلینا در این حال قرار داریم، پشتی که میبینید صورت ها برای حجامه هن، این هم رقم ها روی اکران مترو لوبلینا و همچنین سنت پترزبورگ رقم ها روی اکران. میتونین که برادران عزیز و مهربان مراجعت کنین، خاص به خاطر الله. یعنی ما این برادران توصیه میتیم انشالله که یعنی هر رکلامی که میکنیم یعنی منفعت امونها برای مردم نیازمندن به قدر استطاعت. الله سبحانه و تعالی نگهبانتون باشه. با دعا باشین، از دعای صالحتون ما را فراموش مکنین. والله که داشتم مثل اول ویدیو گفتم که خیلی حادثه ها رخ میده، نه به خاطر پرسماتره، به خاطر که جگر میسوزه، تر حالت ها را میشنم یا اینکه میبینی یا که نقلت میکنن. بسیاری بچه دیگه زمین از همون خاطر گفتم که این ویدیو را کنم. الله صبر جمیل عطاتون کنه. یعنی الله سبحانه و تعالی این مشکل برای یگان کس نیاره. یعنی در بعضی قشلاق ها مثال خودمان همین کارها را مشاهده شدیم، دیدیم، شنیدیم. بعضی هاشون از شرمندگیشون برآمدن برفتن از قشلاق ها. بعضی ها مردها هست خلاص که بعضی ها خودشون دار کشیدن. این بچه بعضی هاش سبحان الله خدمت برفت قریمون برام دار بکشم. بگیم چقدر دست ما اومد توصیه و نصیحت کردیم که صبر که خاص به خاطر الله، خودکشی حرام دیگه یعنی به قدر ساعتی که دست ما میاد کوشش میکنیم. الله سبحانه و تعالی نگهبان هر یک ادمی ما و شما باشه و توفیق بندگی را برای هر یک ادمی ما و شما عطا کنه. باقی مونده در امان الله باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، کارخانه لوبلینا که میبینین یکنین صلاح جامعه بارها هستند، اپرات مساج کنک و این گونه و چند نمود نوعش هسته برای انسانانی که بگیم میوناشون در میکنه، میوناشون کجله هستن، اپرات مساج کنه پاتون در میکنه، پاتون خوب میروه و این گونه قرآن هسته که مثال میمونیش میخونه شو بینی هر چیز خوبی بهترینه. و همچنان داروی بوم درد، داروی پا درد، سر درد، خلاص گپ پیچین، ترامپ، واریکوز، پاچکی، پامیت، لوبای نمود دارو هسته. روغن سیادانه یعنی اپراتوی برای ریش ترشک پس کردن دیگه بودم. خلاص گپ در این حال با عکس رفته هر کسی که حجامه میکنه یا ریش ترشک پدرکش کرده میشه تا اینم خیلی. و همچنان یک مسواک دیگه اپیدیومنی پاستا برای پرستاتیت
با سویچه هست. یعنی بسیاری داروها الحمدلله وجود داره و همچنین برای نو اومدن برای انسانانی که خنکی دارن، برای انسانانی که درد گرده دارن، روده دارن، دیگه و دیگه دردی دارن، برای همونها توصیه داده میشه. الله نگهبان هر یک کدوم شما باشه و همچنین میتونیم با واسطه پشت روان کنیم. خلاص دیگه بیاین خطانه پیشی ببینین. یکی از بهترین دزدران برای تویستون شد شپین هم بو خشو میکنین هم تکش نبو نمیکنن. یا چیز دوبای است کن همه شیخ شیوخ یا بگیم اوریجینال ناتورال دزدرندای برای انسانانی که یعنی تابشون خوبه، دخیای خوب بهترین دخیا هست ان شاء الله. فقط رقم ها رو یک میتونین که مراجعه کنین، به تمام شهرهای رسته رو روی میکنیم و همچنین میتونین لبنان میتونین که دسترس کنین دارو و وازلین برای فربشیدن خراب شدن. خلاصه بسیاری یک غلط چیزای. الله نگهبانتون باشه. این شیخ مقصود در خدمت جوین موضوع بهترین حجامیست یعنی اولی جناب ان شاء الله. دوستان و برادران عزیز بیاین کدام ساعت معقولتون بیاین ساعت 2 3 4 تا ساعت 4 سحر کار دست الحمد. اکثریت مقصد ای کار جواب نمیتن بعد کار مرحمت بزنیم با کارخانه مترو نو. ها تگان راست که 6 ترین یک در واتساپ نویسن ادرس ها روانتون میکنن. دوستان عزیز حجامه کردن میخواهین و نمیدونین که در کجا حجامه کنین. شهر مسکو و سن پترزبورگ و یکاترینبورگ و همچنان مترو لوبلینا رقم ها در روی اکران میتوانید که مراجعت کنین. برادران در خدمت هستن. واقعی در امان الله. السلام علیکم. و همچنان نگفتنمونه که کسانی که گرینسی گذاشتن میخواهند و همچنان میتونن که به همین رقم ها مراجعت کنن. برادران در خدمت هستن میتونن که گرینسیشون ببرن. واقعی در امان الله. السلام علیکم.